یووال نو هراری، فیلسوف و مورخ، در بخشی از کتاب پرفروش انسان خردمند میگه بشر تنها گونه جانوریه که داستانهای تخیلی رو باور میکنه. او میگه شما هرگز نمیتونید یک میمون رو قانع کنید که اگر به شما یک موز بده بعد از مرگ در بهشت بی نهایت موز دریافت میکنه، اما انسان این موضوع رو باور میکنه. آقای هراری که کتابش به 45 زبان ترجمه شده، همچنین معتقد توان بشر در باور کردن این داستانهای تخیلی و در نتیجه شکل دادن روح‌های بزرگ اون رو بر سایر گونه‌های جانوری چیره کرده. هفته پیش به سوئیس رفتم و با آقای هراری یک گفتگوی اختصاصی داشتم. شما پیشتر از همین مثال موز و شامپانزه برای توضیح تخیلی بودن دین هم استفاده کردی. اما چرا دین هنوز برای میلیاردها نفر جذابه؟ چون دین برای سوالاتی بسیار پیچیده پاسخ‌های ساده ارائه میده. مثلا جهان چطور شروع شد؟ یا بعد از مرگ چی میشه؟ من فکر میکنم تنش و بعضن تضادی جدی بین دین و معنویت وجود داره. معنویت به پرسیدن سوالهای عمیق درباره جهان میپردازه. مثل اینکه من کیم؟ معنی زندگی چیه؟ بعد از مرگ چه اتفاقی میفته؟ معنویت یعنی شما به دنبال پاسخ این سوالها برید. دین اما ماهیتش پرسشگری نیست. ماهیتش پاسخهایی که شما موظفید قبول کنید. یک نفر یه قصه به شما میگه که ما اینطوری به وجود اومدیم و بعد از مرگ قرار این اتفاق بیفته، این کار خوبه و این کار بد. شما هم باید این قصه رو در بس قبول کنید و سوالی نپرسید. به همین دلیل خیلی وقتها مذهب و معنویت در تضادن. متاسفانه خیلی ها ترجیح میدن به جای رفتن در مسیر سخت و بعضن دردناک جستجوی حقیقت، پاسخهای ساده‌ای بگیرن که به اونها اجازه پرسشگری نمیده. پرسیم به امروز. شما میگین که تا چند دهه پیش ما سه داستان داشتیم. داستان فاشیسم، کمونیسم و لیبرالیسم. دو داستان اول از بین رفته و از سال 2016 به بعد شما نگران لیبرالیسم هم هستید. بزرگترین تهدید علیه لیبرال دموکراسی چیه؟ در ظاهر شاهد روی کار اومدن حکومت‌های عوام‌گرایانه در سراسر جهانی که لیبرال دموکراسی رو تضعیف می‌کنه. اما تهدید جدی‌تر داخل آزمایشگاه‌هاست. اختراعات جدید علمی، ظهور بیوتکنولوژی و هوش مصنوعی، یعنی اینکه در آینده نزدیک میتونیم انسان‌ها رو هک کنیم. هک کردن من یعنی کسی بجز من، مثلا یه شرکت یا یه حکومت، من رو از خودم بهتر میشناسه. امیال و علایق و احساسات من رو میفهمه و نه تنها میتونه تصمیم‌های من رو پیش‌بینی کنه، بلکه میتونه امیال من رو دستکاری کنه و بیشتر به جای من تصمیم بگیره. برای هک کردن یک انسان و درک اینکه در مغزش چی میگذره، سه چیز لازمه: اطلاعات گسترده بیولوژیک، قدرت گسترده پردازش و میزان زیادی داده و اطلاعات. وقتی هر سه اینها رو داشته باشید، میتونید انسان رو هک کنید و کامل کنترلش کنید. در گذشته هیچ کس هر سه اینها رو نداشت. حتی مثلا زمان استالین در اتحاد جماهیر شوروی، کاگبه میتونست همه روز آدم‌ها رو تعقیب کنه، اما دانش بیولوژیک و توان پردازش داده‌ها رو نداشت تا بفهمه دقیقاً در درون شما چی می‌گذره. مثلا میتونستن بفهمن فلانی کجا رفته. اما حالا شاهد شکل‌گیری فناوری‌هایی هستیم که به شرکت‌ها و حکومت‌ها توان خوندن ذهن ما رو میده. نه فقط اینکه با کی دیدار میکنید، بلکه اینکه هر لحظه چه احساسی دارید و به چی فکر میکنید. داشتن چنین تکنولوژی منجر به ایجاد نظامهایی میشه که توان فکرخوانی مطلق دارن. این میتونه به ایجاد حکومتهای تمامیتخواه و دیکتاتوریهای منجر بشه که شبیهش رو تا حالا ندیدید. در کتاب 21 درس برای قرن 21 گفتی که هیچ کشور عمده‌ای در این قرن در هیچ جنگ بزرگی پیروز نشده. اما همزمان گفتی که نباید حماقت بشر رو دست کم گرفت. در شرایط فعلی فکر می‌کنی رهبران کشورهای من و تو، ایران و اسرائیل، با علم به این موضوع از جنگ حذر خواهند کرد؟ نمیدونم، اما امیدوارم که حذر کنن. تنش در خاورمیانه رو به افزایشه. مشکل اینجاست که خیلی وقتا سیاستمداران جنگ نمیخوان، اما در یک رقابت تسلیحاتی گیر میافتن که معمولاً با حملات لفظی شروع میشه، چون نمیخوان ضعیف به نظر بیان. اما بعد خودشون در بند این حملات و بازی ها میافتن. در تاریخ دیدیم که کشورهایی که واقعاً نمیخواستن با هم بجنگن، اساساً منفعتی در جنگ نمیدیدن، نتونستن مانع جنگ بشن. برای بررسی این نوع از حماقت بشری کافیه به جنگ جهانی دوم نگاه کنیم.
رهبران کشورهای آغازگر جنگ در آلمان، ایتالیا و ژاپن به مردمشون میگفتن اگه وارد جنگ نشیم استثمار میشیم. اما چیزی که جالبه اینه که بعد از شکست در اون جنگ بود که رونق اقتصادی هر سه کشور از قبل بیشتر شد. تصور اینکه جنگ منجر به رونق میشه یک دروغ و کج‌فهمی بزرگ بود. امروز هم همینطوره. حتی پیروزی در جنگ هم منفعت چندانی نداره، چه برای ایران و چه برای اسرائیل. اما آدم‌ها دارن در این دام میافتن که انتخابی جز جنگ و پیروزی در اون نداریم. این واقعیت نداره، اما متاسفانه خیلی از آدم‌ها باور دارن که این واقعیت. گاهی به نظر میاد که سیاستمدارا تهدیدها رو بزرگ نمایی میکنند. مثلا درباره خطر تروریسم غلو میکنند. ایران و اسرائیل تهدیدی که از جانب کشور مقابل وجود داره رو بزرگ نمایی میکنند. چه فایده ای براشون داره؟ وقتی جوامع احساس خطر میکنن، از حکومت‌ها کمتر انتقاد میکنن. چون در صورت انتقاد سریعاً به خیانتکار بودن متهم میشن. مثلا میگن الان جنگه یا یه بحران ملیه و همه باید در کنار حکومت با هم متحد بشیم. در طول تاریخ همین بوده. حتی مواقعی که تهدید واقعی وجود نداره، رهبران یک تهدید مصنوعی ایجاد میکنن که موقعیت خودشون رو تثبیت کنن. ضمن اینکه زحمت حل کردن مشکلات واقعی جامعه رو هم لازم نیست بکشن. اگه جامعه ای دچار فساده و نظام خدمات بهداشتیش درست کار نمیکنه، خب حل این مشکل خیلی سخته. اما کافیه به مردم بگین مشکل فساد یا خدمات بهداشتی رو فراموش کنین. الان جنگه و دشمن لبه مرزه. اون وقت بقیه مسائل رو فراموش میکنن. این ویژگی تاریخی به تکامل بشر برمیگرده. آسونترین راه برای جلب توجه مردم ترسوندن اونهاست. اگه جوامع احساس کنن که بقاشون در خطره، بقیه نیازها رو فراموش میکنن. And people forget about the other things. به آینده دورتر نگاه کنیم. شما سه خطر رو متوجه بشر میدونی. جنگ هسته‌ای، گرمایش زمین و اختلالات ناشی از تکنولوژی. از جنگ هسته‌ای شروع کنیم. شما واقعا فکر میکنی که بشر انقدر احمقه که دوباره دکمه بمب هسته‌ای رو فشار بده؟ آیا ما فجایع ناشی از جنگ هسته‌ای رو فراموش کردیم؟ در واقع جنگ هسته‌ای یکی از آسان‌ترین مشکلات پیش روی بشره. چون دست کم همه متوجه خطرش هستن. اما مثلا درباره تغییرات اقلیمی مشکل اینه که عده‌ای هنوز قبولش ندارن. درباره جنگ هسته‌ای همه خطراتش رو میدونن. اما با این حال ممکنه طرف ضعیف‌تر دکمه رو فشار بده، خصوصا اگه احساس کنه ممکنه در جنگ شکست بخوره. یا تندروهای مذهبی که فکر میکنن بعد از مرگ قراره به بهشت برن و میلیون‌ها سال در بهشت زندگی کنن. در نتیجه موقعیت‌هایی هست که ممکنه عده‌ای دکمه جنگ هسته‌ای رو بزنن، با وجود اینکه میدونن ممکنه این کار باعث پایان زندگی بشر بشه.